دوستان رسیدیم به قسمت دوم تنظیممون که سری قبل یکمشو کار کردیم. الان هم میخوایم بقیه‌شو کار کنیم، انشالله تموم میکنیم این جلسه. خب دوستان یادتون باشه این حرکت رو زدیم آخر سر، یعنی آخرین حرکتمون این بود. بعد این حرکت میریم رو حرکت پاشنه پنجه پنجه. دو دور هم این حرکت رو میزنیم. این واسه اینه که بین حرکت هامون که این حرکت هایی که زدیم یعنی قبل این نفسگیر بودن یکم، این واسه ریکاوری شما خیلی عالیه که بتونین با یک یا دو دور این حرکت رو زدن نفستون برگرده و بتونین حرکت جدید رو انجام بدین. پس دو دور این حرکت رو انجام میدم. بعد دومین دور که یعنی رسیدم اینجا پاشنه پنجه پنجه، روی این خطم میام جلو. بعد شروع میکنم حرکت شماره 3 رو میزنم. با این حرکت میام عقب. وقتی رسیدم به جایی که میخوام شروع میکنم حرکت بعدی رو بزنم. پس دو دور حرکت پاشنه پنجه پنجه میاییم. بعد دو دور جلوتر با حرکت سومی برمیگردیم عقب. تموم که شد حرکت اینجوری وای میسیم. این حرکت رو میگیم حرکت شماره 9. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. خب اگه دوست داشتید میتونید حرکت رو 4 5 6 بار سری قبل هم گفتم انجام بدین. بعد این حرکت میرسیم به این حرکت که یعنی 1 2 3 1 2 3 شروع کنید این حرکت رو بزنید. حرکت دهم. خب بعد این حرکت شروع میکنیم به حرکتی که حرکت شماره 9 رو اضافه کرده بودیم، یعنی 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 5 4 5. این حرکت رو هم میزنیم. بعد شروع میکنیم، یعنی بعد این حرکت اگه از این ور تمام کرده باشیم به این صورت میریم، یعنی به سمت چپ. اگه اینجا تمام کرده باشیم به این صورت میریم سمت راست. خب حالا من هر دوتاشم میرم واسهتون. اینجا تمام کردم میزنم 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. اینم یک یا دو دور باز میتونیم بزنیم، بستگی داره به ریتمی که داریم و نقطه سمانی که واسهتون مقدوره. این حرکت که اومدیم اینجا شروع میکنیم به زدن حرکت شماره 4 که این حرکت بود. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. این حرکت رو میزنیم. بعد بزنیم از اول باز تکرار کنیم که یادمونم نره. خب بعد این حرکت که زدیم جلسه پیش، یعنی این برم زدیم، شروع میکنیم به پاشنه پنجه پنجه. دو دور یا یک دور دلخواه این حرکت رو میزنیم. بعد میان جلو، از وسط حرکت شماره 3 رو انجام میدیم. حرکت شماره 3 رو که انجام دادیم وای میستیم. حرکت شماره 9 رو انجام میدیم. بعد شماره 9 شماره 10 رو میرم. بعد اینا این حرکت رو میریم. این حرکت هم که تموم شد شروع میکنم با حرکت دایره‌ای که میرفتم ادامه میدم. میام وسط حرکت شماره 4 رو انجام میدم.
حرکت شامل 4 رو که انجام دادم، حالا 2 بار 3 بار 4 بار بستگی به خودتون داره. باز این حرکت که تموم شد وای میستیم، این حرکت رو میزنیم 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. حالا 3 4 هر چقدر که خسته نشدیم چون آخرای رقصه حرکت رو میزنیم. بعد تموم کردنش حالا با این پا تموم کنم این سمت میرم این حرکت رو، اگه این سمت تموم کنم حرکت رو به این سمت میرم. 3 تا 4 تا این حرکت رو میزنیم، بعد رقصمون تموم میشه و شما یه رقص خیلی تمیز و عالی ایفا کردید. رقص کاملمون بود که من اجرا کردم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. هر نظر یا انتقادی دارید میتونید از طریق صفحه اینستاگرام من در ارتباط باشید و یا میتونید سری های قبلی رو از کانال آپارات من و یا یوتیوب من دانلود کنید. روز باش.